وقتتان بخیر آقای بشر دوست. سپاسگزارم که به برنامه تشریف آوردید. آقای بشر دوست، یک پرسش: چرا تا هنوز کشور را ترک نکردین؟ مثال سیاسیون دیگر فعلا هم در کشور هستید. علت ترک کردن وطنتان چیست؟ به نام حق و به یاد فقرا سلام گرم ما به شما، همکاران پشت پرده شما و هم. به نظر من وقتی که یک فرد و بخصوص یک سیاستمدار کشورشان را، خاکشان را، مردمشان را دوست داشته باشد، در شرایط دشوار باید در کنارشان باشد. در وقت البته تقسیم کردن هر کسی است و من به یک دستم که افرادی دورویه و افراد واقعی، افراد شعاری و افراد شعوری، افراد عمل و افراد حرف باید در شرایط دشوار در روزی که امتحان گرفته می شود حاضر باشند. یک نکته دوم، کسانی که افغانستان را ترک کردن هیچ کدامشان نمیگوید ما فرار کردیم. حتی با غین یک مصاحبه‌ای که چند ماه پیش منتشر شد اصلا واضح میگوید که من فرار نکردم. بعد یا مثلا مصاحبه‌ای که شما با بعضی افراد داشتین، اینا حتی حاضر نیستن که یک واقعیتی که مثل آفتاب روشن است بپذیرند. دلایلشان که ارائه میکنند که ما کشته میشدیم، ما زخمی میشدیم، ما شکنجه میشدیم. کسی که حاضر نیست شهید شود، کسی که حاضر نیست قربانی بدهد، کسی که حاضر نیست خون بدهد، چگونه میتونه وطن دوستی، ادعای مردم دوستی، قوم دوستی و مردم دوستی کند؟ یکی از طالبا در یک مصاحبه دیدم که با از این سخنگویان به اصطلاح کسانی که 20 سال در قدرت بودن و امروز هم مثل سابق شعار وطن دوستی و مردم دوستی و قوم دوستی و امثال به سینه میزنند. با آنها میگفت که شما به ما میگین که شما پنجابی هستین، شما آیسای هستین، شما پاکستانی هستین، شما که خود را وطن دوست میدانید، مردم دوست میدانید، افغانستان دوست میدانید یا قوم دوست میدانید، چگونه وجدانتان، غیرتتان اجازه داد که وطنتان، خاکتان، مردمتان، قومتان به دست پنجابی‌ها بسپارین، به دست پاکستانی‌ها بسپارین و چنان فرار کنید که حتی وقتی ما رسیدیم بعضی لانکروزرهایتان روشن کرده بودین که با لانکروزر خود فرار کنین، اما موقع مساعد نشد، اما تو پیاده فرار کرده بودین یا با تاکسی فرار کرده بودین. بنابراین ما اگر قربانی ندهیم چگونه کشور خودم میتونیم که عدالت بیاریم، چگونه میتونیم که رفاه بیاریم، چگونه میتونیم که آسایش بیاوریم، چگونه میتونیم که مردم خود اطمینان بدهیم که در هر شرایط، در هر موقع و در هر وضعی چه خوب باشد چه بد در کنارشان هستیم. نه تنها در کنارشان هستیم که در وقت قربانی دادن در صف اول قرار داریم. آقای بشر دوست، فعلا خود شما نه وظیفه دارین، نه در وکالت هستین، مصرفتان از کجا میکنید؟ زندگی چطور پیش میره در این شرایط؟ وقتی که من وزیر پلان شدم در 1383 خب به یاد دارم که در آن چاش درک نان میخوردم. من از دفتر که ساعت 12 بیرون میشدم، درک میرفتم، میدیدم که در حیات وزارت پلان بعضی افراد دست خود در جیب خود میکنن، یک چیزی بیرون میکنن، طرف دهن خود میبرن و من 2-3 روز تلاش کردم که بفهمم چی هست و نفهمیدم. بعد از رئیس مالی و اداری رو خواستم، گفتم این چی هست این موضوع؟ با من بشر دوست اینا اجرایی است، کارمندایی است که حتی توان تفاهمی ندارن که به اصطلاح یک اندوالی کنن و چاشت یک پیوی کچالو درست کنن. اینا نان خشک از خانه می آورن و چاشت در جیبشان است میخورن، متا کسی نمیخواد ببیند به خاطری که احساسی حقارت نکنن. من خوب یادم است وقتی رفتیم نان خوردیم، بعد من از رئیس دفتر آقای کرسی خواستم که من میخوایم رئیس به 10 دقیقه دقیقا ببینم. گفتن مشکلی نیست. رفتیم، من گفتم رئیس موضوع چنین است و نه تنها در وزارت پلان بلکه در تمام وزارتخانه‌های افغانستان، چه قبلا چه امروز، بعد از 11 روز دفاتر تبدیل به اداره میشه، تبدیل به آشپزخانه میشه. یکی رو ببینید که پیاز خورد میکند، یکی کچالو پوست میکند، یکی آشپزی میکند، چون معمولا 10 افغانی
کسایی که امکاناتش دارن جمع میکنن و آشپزی میکنن. اداره کاملا از اداره بودنش بیرون میشود و آشپزخانه به اصطلاح تبدیل میشود. من با آقای کرزی گفتم این خود درست نیست، این اصلا حیثیت و آبرو و عزت یک دولت زیر سوال میبرد. و بعد کارمندانی که گرسنه باشد چگونه ما توقع داشته باشیم که آنها انگیزه خدمت داشته باشند و چگونه از اونها ما بخواهیم که فاسد نشوند، رشوت نگیرند. آقای کرزی به من گفت راه حل چیست؟ گفتم راه حل نام دادن است. در من نگاه کرد گفت پیسیس از کجا شود؟ گفتم رئیس بیلان کلوزرها را که میبینی، این کشفش که میبینی، این ماشای لکی که به وزرا و مشاورین و امثال هم داده میشود، این نانی که خودی در به اصطلاح درست میکنی، از این میشود که درست مدیریت و منیجمنت کنیم، اسراف نشود. به اصطلاح اسلامی میتونه که کل مامورین و اجرا رو نان بده. بالاخره رئیس قبول نکرد. من از ماش خود شروع کردم، رستوران وزارت پلان فعال کردم. شاید در تاریخ، من تمام تاریخ نخواندم، تا جایی که مطالعه دارم اولین بار در افغانستان و شاید در هیچ نقطه دنیا نبوده باشه که یک وزیر ماش خود، خرج دسترخوان خود کامل مصرف کارمندان و اجران خود میکند. این مسئله وقتی که رسانه‌ای شد، دیگر کارمندان فشار می آوردن بالای وزارتخانه‌های دیگر، آنها این کار نکردند. در وکالت هم ما تا زمانی که مجرد بودیم 90% ماش خرج دسترخوان را توزیع میکردیم، تقسیم میکردیم. وقتی که متأهل شدیم تقریبا 11-12 سال قبل، خداوند به ما 3 تا تحفه الهی دادن، 2 تا دختر و 1 پسر. و تدریج در خانه صحبت شد و به این نتیجه رسیدیم که باید از توزیع ماش خود، از کمک ماش خود باید چیز ذخیره کنیم. اول 50%، بعد به تدریج 70%. 1 سال قبل از سقوط امارت در خانه جلسه به اصطلاح اضطراری گرفته شد که به من فشار می آوردن باید بیشتر ذخیره کنیم. با من اولین بار است که گفتن ممکنه روزی وکیل نباشی، ممکنه پارلمان نباشد، ممکنه مریض شوی و باید توجه کنیم. بنابراین خوشبختانه وزارت مالیه تدابیر گرفته بود، یک چیزی پس انداز کردیم، یک بخورنمی. و از طرف دیگر بسیار زندگی عادی داریم. ما هیچ وقت در غذا صد دسترخوان نداریم، مصرف بسیار کم داریم. خوشبختانه کدام مشکل خاص تا فعلا نداریم. آقای بشردوست، چشم به سر بیرق افغانستان خود، اگرچه طالبان این بیرق را قبول نمیکنه، حالا شما این بیرق را نگاه کردید و این بیرق به حیث کدام بیرق شما انتخاب میکنید؟ طالبان نه تنها قبول ندارن بلکه بسیار حساسیت هم دارن، به خاطر که کسایی که در خانهشان چاپه زدن، کسایی که در میدان با اینا جنگیدن، کسایی که اینا را دستگیر کردن، در ادارات امنیت شکنجه کردن، یا به قول خودشان وقتی در رنجر مرده اینا را بسته میکرد، کش میکرد. اینمی بیرق در بازوی عسکر بوده، در بازوی پلیس بوده، در بازوی جنرال‌ها در میدان جنگ نمی رفتن، در بازوی دگروال بوده به اصطلاح، یا در اون موتری که بوده اینا را حمل و نقل میکردن. بنابراین اینا بسیار حساسیت خاص دارن و در نگرهار کشتن هم یک از افغان‌ها را در رابطه مسئله بیرق، این بیرق بالا کرده بود و اینها یک تصور میکنن که بیرق آمریکایی است که در زمان کرزی بیرق در افغانستان آمد. بعد در اوایل وقتی این آمدن 95%ش من میشناختن و 5%ش که نمیشناختن در پوسته، در تلاشی، در شار با من میگفت کی است، دور کن، در استک دست کرد. بعد طالبایی که همکارایشان متوجه میشد صدا میکرد که دا بشردوسته، بعد برش توضیح میداد و فعلا 99%شان میشناسد. و این بیرق هم بیرق است که ما در عکس العمل با یک در سال 2008 اگر اشتباه نکنم آقای اوباما برای دومین بار اگر اشتباه نکنم مراسم تحلیف اجرا میکرد. یک شایعه شد در رسانه‌های افغانستان که در کاخ سفید در مراسم تحلیف بعض سیاستمداران را دعوت کردند. این سیاستمداران بسیار افتخار میکردند و بسیار متکبر شده بودند و که این زیر بیرق آمریکاست. من تصور کردم که در کشور ما یک زمان بود که نزدیکی بسیار با خارجی‌ها یک نوع ننگ بود، شرم بود، پنهان میکردیم. فعلا نزدیکی با خارجی‌ها، زیر بیرق خارجی‌ها بودن یک نوع احساسی تکبر و غرور و افتخار و فخر فروشی است. من با عکس العمل به این
مثلا گفتم بیاییم که می بیرق کشوری غریب را، بیرق که از زمان استقلال از زمان امان الله خان در افغانستان است، این بیرق در گردن خود بندازیم که زیر بیرق هستیم. بنابراین کدام مشکل خاصی نیست. حتی بعضشان عکس میگیرد. چند وقت پیش در کارت 4 کمک توزیع میکردیم، یکی از طالبان طرف خانه خود میرفت ساعت 4:30-5 اینا بود، سودا به اصطلاح گرفته بود، در دیستریکت سودا بود. من دید سلام علیکی کرد، با من گفت که بچه دوست خانه نزدیک است، بریم که یک چایم بدم. و دوم خبر خوش، من امروز رئیس مقرر شدم در یک از وزارتخانه. من گفتم متاسفانه رفتن نمیتونیم، به خاطر که کمک ها باید توزیع شود، ناوقت می شود به افرادی که در کوچه و پس کوچه غریب هستند، نشستن، زن، مرد، پیر. بعد گفت که یک عکس میتونم بگیرم در فیسبوک منتشر میکنم. من گفتم امروز رئیسم مقرر شدی، عکس با من میگیری، با این بیرق میاد، ایره در فیسبوک منتشر میکنی، ممکن است منفعل شوی فردا. با من گفت باشه دوست، ما جهاد به خاطر بیرق نکردیم، ما به خاطر شریعت کردیم و مهم شریعت است. بنابراین بیرق فکر میکنم کسایی که فکر میکنن یک چیزی مهم به نظرشان نیست. فعلا 99% میشناسن نیروهای امنیتی امارت، عین احترامی با من دارن که نیروهای امنیتی جمهوریت داشتن. تفاوتی دیده نمیشه. آقای بشار، شما خود در افغانستان هستید، برخورد این نیروهای طالبان با مردم چطور است؟ آیا مردم ازشان خوشبین هستند از طالبان در افغانستان؟ برخوردشان فکر میکنم که فرق میکند با کدام طالب، با کدام یک اداره وزارت امر بالمعروفش است، وزارت اطلاعات فرهنگش است، وزارت داخلیش است. حتی شما اگر صحبت ها و کردار و رفتار رهبران ایران شما تعقیب کنید، میفهمید که بین مثلا چند وقت پیش یک جلسه رسمی دایر بود. در این جلسه رسمی وزارت وزیر امر بالمعروفش میگفت که آموزش در اسلام حلال است برای خانم ها و مباح است برای خانم ها، و معین سیاسی وزارت خارجیش میگفت که فرض است. یا مثلا در رابطه با تحصیل، عدم تحصیل خواهران و زنان افغانستان، یکیش میگوید که وزیر قبلی معرف میگفت که یک رسم افغانی است، سخنگوی امارت میگفت که یک مسئله شرعی است، و وزیر صحت آمد در یک جلسه سخنرانی داشت میگفت که یک مسئله سیاسی است. بنابراین بسیار فرق میکنه. اما چیزی که ما فعلا در چشم خود در مثلا در رابطه با حجاب فعلا میبینیم، در روزهای اولی که طالبان آمده بود یک ترس بسیار عجیب وجود داشت. خانم ها معمولا حجاب مراعات میکردن. فعلا یک 5-6 ماه میشود که حجاب بعضی خانم ها، دخترها مثل دوره جمهوریت است. حتی من شوخی میکردم چند وقت پیش با یکشون گفتم که وقتی که امارت آمد شما چند ماه لپسرینگ استفاده نتونستین، ولی به خاطر که تاریخ تیر نشود شما به اصطلاح دبل لپسرینگ میکنین و اماراتی ها فعلا برایشان یک چیز عادی است. هیچ گونه، حتی یکی از اینها را عکس منتشر کرده بود که در موتورسیکل سوار بود و 2 دخترها در پشت سوار بود، به اصطلاح با یک پتلون جین آمریکایی که است که بسیار خوب میچسبه همسالمون. بنابراین فعلا فرق میکنه. چند وقت پیش یک نمایشگاه بین المللی در کابل دایر شده بود، ویدیوهایش هم در رسانه ها منتشر شد. بعضی مقامات اینا در افتتاحش هم رفته بودن، بعضی از دوستای ما رفته بودن، قسم میکردن که تقریبا 90% فروشنده از خانه ها و 90%ش تقریبا 70%ش حتی در اینجا سر مویایش خوب بگذار که همون چادرکی که داشت درست پایین انداخته بود، یعنی سرش کاملا برهنه بود و طالبان آمده بود مثل دیگر مردم خرید میکردن و هیچ گونه حساسیتی نشان نمیدادن. بنابراین بسیار فرق میکنه که ولایت ها، کابل کدام قسمت شمال، جنوب، بعد با کدام طالب، از وزارت داخلشی باشد، از وزارت امر بالمعروفش باشد، بسیار تفاوت ها وجود دارد. و حساسیتی که در روزهای اول نشان میدادن فعلا دیده نمی شود. من خودم 5-6 ماه قبل نفرهای وزارت امر بالمعروف که یک یونیفرم خاص دارن، یک چپند خاص سفید دارن، تقریبا در سرک ها می دیدیم. فعلا تقریبا 5-6 ماه می شود که من شخصا ندیدم. در افغانستان
اول که در افغانستان هیچ وقت پیش بینی نیست چیزی که با حکومت میپیونده، چون هیچ چیز در افغانستان در طی تاریخش تا جایی که من مطالعه کردم و بخصوص در قرن معاصرش، حداقل از احمدشاه بابا که بگیریم، احمدشاه درانی تا امروز، هیچ چیز قابل پیش بینی نیست، به خاطر که هیچ چیز بر اساس تجزیه و تحلیل، بر اساس منطق، بر اساس بررسی، بر اساس منافع ملی پیش نمی رود. ما هیچ قابل تصور در دنیای سیاست دیگر وجود ندارد. میبینیم که رئیس جمهوری کشور، نفر اول کشور، صبح یک چیز میگوید، بعد از ظهر چیز دیگر میگوید و شب چیز دیگر میگوید. در کشورهای دیگر معمولا همه چیز پلان شده است، بررسی شده است، منطقی است. درباره یک موضوع بسیار کوچک، مثلا عقابه هلمند، رئیس جمهوری کشور، امیرالمومنینش است، وزیر خارجیش است، هر کی است، این یک معلومات دقیق میخواید جمع‌آوری کند. اول همین معاهده را دقیق میخواند که این معاهده چند ماده است، پروتکل داره نداره، در پروتکل چیز. اما در افغانستان چنین چیزی وجود نداره. حتی رئیس جمهور ایران وقتی که از این مسئله صحبت کرد، این معلوم شد که اصلا هیچ گونه معلومات درباره معاهده نداشته و نخوانده. و بعد وقتی که وزیر خارجه افغانستان، سرپرست و دیگر مقامات امارات جواب دادن، اینها همه هیچ گونه بررسی معاهده نکرده بودند، استناد وجود ندارد. و به خاطر است که ما می‌بینیم که جای امان الله خان عبدالله کلکانی میگیره، به عنوان مثال جای ربانی را ملا عمر میگیره و جای عین و غین به اصطلاح ملا هبیت الله میگیره. چون در افغانستان متاسفانه هیچ قابل پیش بینی نیست و روابط ما با کشورهای منطقه هم هیچ وقت روابط نیست که بر اساس منافع تجزیه و تحلیل شده مشترک و دراز مدت باشد. معمولا بسیار متعانی در یک ثانیه مثل آتش داغ میشه و در یک ثانیه دیگر مثل یخ سرد میشه. به عنوان مثال، بنابراین هیچ قابل پیش بینی نیست. اگر منافع ایران روزی تقاضا کند که از احمد، از محمود، از زلمه حمایت کند، 100% میکند، چون کشورهای دیگر در مجموع سعی میکنند که منافع خود را، کشورشان را قربانی منافع کشورهای خارج نکنند و چیزی در افغانستان وجود ندارد. در افغانستان متاسفانه رهبران و زمامداران کشور رسمشان این بوده که منافع کشور را بیشتر قربانی منافع کشورهای دیگر میکردند به خاطر جیب و چوکی. بنابراین روزی که منافع ایران یا پاکستان یا نمیدونم آمریکا و روسیه و چین و آلمان و فرانسه هیچ کدامش عاشق مردم افغانستان نیست، عاشق افغانستان نیست و نباید باشه، به خاطر که هر کدامشان سوگند یاد کرده که از منافع ملیشان در هر لحظه و در هر وقت دفاع کنند. و تنها رهبران و نخبگان ما است که متاسفانه اولا وفادار به منافع ملی نیستند، درک ندارند از منافع ملی و دوم تصور بسیار غلط دارند. مثلا شما بعضی وقتا که من دوباره الان میشنم وحشت زده میشویم، مثلا سخنرانی کارمل که میشنویم که وقتی از اتحاد جماهیر شوروی صحبت میکرد بسیار با هیجان میآمد. یک جمله بسیار طولانی، اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی مدافع پرولتاریای جهانی و دوست همیشگی افغانستان. اما این تصور نمیکرد که روز منافع اتحاد جماهیر شوروی تقاضا کند در یک ثانیه یک لگد به این میزند و به جایش نجیب به اصطلاح به قدرت میرساند. یا مثلا کرزی که میبینیم مدارهای امان الله خان و وزیر اکبر خان که در لباس جنرالای آمریکایی یا عین و غین میبینیم نصب میکنند. بنابراین متاسفانه نخبگان کشور ما هیچ گونه برداشت از منافع ملی و هیچ وقت یک تجزیه و تحلیل از منافع کشورهای همسایه با افغانستان ندارد. هر کدامش که به اینا و چوکی یا چوکیشان حمایت کند، ولو شیطان باشد، ولو افغانستان رو به خاک خون بکشد، از او حمایت میکنند. امیدوار هستم که روز ما نخبگانی داشته باشیم که تجزیه و تحلیل منطقی، علمی، واضح، روشن، دراز مدت و بر اساس منافع افغانستان داشته باشد، نه بر اساس جیب و چوکی خود. در وقت جمهوریت در پارلمان فساد اخلاقی وجود داشت؟ هیچ گونه سندی وجود ندارد، نه تصویری نه چیز، و بخصوص که در اسلام میگوید که 4 شاهد باید ببیند، 4 شاهد عادل و بالغ، یعنی حاضر باشد در صحنه با چشمان گناهکار خود باید ببیند
چنین چیزی نیست. حالا کدام ویدیویی منتشر نشده، کدام سندی منتشر نشده، اما شایعاتی 100% از اون روزهای اول وجود داشت که مملو از فساد اخلاقی است. نه تنها وکلا بلکه حتی یک شایعه وجود داشت که 99% کسانی که رؤسای کمیسیون ها استخدام میکنند دختر خانم‌ها را، کسایی که بچه باز بوده ممکنه بچه ها را، اینا بر اساس اهلیت و بر اساس کاربرد و تجربه فرد نمیشد، بر اساس صورتش به اصطلاح میشد، نه بر اساس سیرتش. من شما شاید در ایران باشین که در پارلمان کامراهای امنیتی زیاد وجود داشت در کل نقاطش به جز در تشناب‌ها، و کسایی که مسئولیت کامراهای امنیتی رو داشت من از زیاد دوستم داشتن. معمولا در جایی که مقر کامراها بود که تصویرانشان بود، اینا به اصطلاح تمامی تخمه ها بود و امثال هم، من دعوتم میکرد، میرفتیم مینشستیم چای میخوردیم. بعد بعضی روزها آنها رو میگفتم که کدام تصویری، کدام سندی، کدام چیزی خنده میکردن، با من میگفت بشندوس ما زیر قسم هستیم که نباید راز امنیتی فاش شود. دیگه اونا هم کدام سندی نداشتن یا در اختیار من قرار ندادن یا نخواستن که اموالمؤمنانشان گرفته شود، چون اگر چنین سندی منتشر میشد حتما مسئولین امنیتی مخصوص در بخش کامرا اونا منفعلات بسیار زیاد وجود داشت، اما واقعیت فقط خدا میدونه. آقای بشردوست، نظام جمهوریت چرا سقوط کرد؟ علت سقوط جمهوریت چی بود؟ یک مثال بسیار ساده و آسانش، 3 ماه قبل اگر اشتباه نکنم یا 4 ماه قبل از سقوط جمهوریت بودجه مورد بحث قرار گرفت و مسئله معاشات مطرح شد. یک از مسائل مسئله معاشات بود. خدا شاهد است که وکلا حاضر نشدند که روی کاغذ 1000 افغانی به معاش عسکر و پلیس اضافه کنند. 12000 به اصطلاح معاش میگرفتند و طور اوسط، و 1000 افغانی ما پیشنهاد کرده بودیم که حداقل 5000 افغانی باید اضافه شود. بعضیا اکثریتشان بعضیشان ظاهرا شعارا 1000 افغانی تصویب نشد، و خاطر است که از جبهه به ما عسکر تلفن میکرد شب با من میگه بشردوست شما که ما لیاقت 1000 افغانی ندیدیم، پس چرا ما جان خود قربانی کنیم؟ و حتی کسایی که قربانی میشد جسدشان در اتاقهایشان میپوسید، هلیکوپتر منتقل نمیکرد، یا سیگر یک ارگان تفتیش و نظارت بر بازسازی افغانستان که پارلمان آمریکا در 2002 دایر کرده بود، تأسیس کرده بود، یک راپور منتشر کرد که از خانم‌های جوان عسکر و پلیس و نیروهای امنیتی که شهید میشوند وقتی برای اکرامیه خود درخواست میکنند سوء استفاده میشود. بنابراین مسئله فساد اخلاقی، فساد مالی، فساد سیاسی، فساد فرهنگی کاملا مثل موریانه از درون نظام خورده بود. یک نظام وجود نداشت. حکومت به عنوان یک کیک دیده میشد، به عنوان یک وسیله امتیاز دیده میشد، نه به عنوان یک خدمت. سالت 88 میلیارد دلار من خواندم که در بالای نیروهای امنیتی افغانستان در طی 20 سال مصرف شده بود. شاید که نه پاکستان و نه ایران این پول شاید نصفش بالای نیروهای امنیتی خود مصرف نکرده بود. جنرالای بی‌سواد، جنرالایی که بوی شیر از دهنشان می‌آمد، هیچ گونه تجربه نداشتن، یا جنرالایی که به اصطلاح جهادی بودن و یک ثانیه در یک نظامی برای تحصیل نشسته بودن، و وزرا و امثالهم دلایل سیاسی، دلایل اقتصادی، دلایل اخلاقی، دلایل فرهنگی، اجتماعی، تمام اینها باعث شد که نظام واقعا سقوط کند. در این جای تردید نبود که خودش مثل یک موریانه که یک به اصطلاح از داخل خالی کرده بود، پوسیده بود تقریبا سقوط کند دیگه. چاره راه دیگه برایش وجود نداشت. آقای بشردوست، آخرین پیامتان به رهبران پیشین چی است؟ نه تنها به رهبران پیشین بلکه من جمله به خود من، به هر یک ما باید حداقل یک چند روز خود قلف کنیم در یک اتاق تنها
فکر کنیم که چرا هم خود بدبخت کردیم، هم کشور بدبخت کردیم و چرا به حالت رسیدیم. متاسفانه نه تنها اینا این کار نمی کند و نه تنها من خود فرشته نمیدانم، خودم چی نمیدانم، به اندازه خود مسئول میدانم، دقیقا به خاطر که جزء نظام بودیم، از نظام تغذیه میکردیم. من که مصاحبه‌هایشان میشنوم و نه تنها اینا متاسفانه انگشت طرف خود هیچ وقت نمیگیرن، بلکه حالا 20 تا انگشت پیدا کردن که طرفای دیگر میگیرن. از جین دو پری مسئول است، آمریکا مسئول است، چین مسئول است، ایران مسئول است، آیسای مسئول است، هند مسئول است، تمام دنیا مسئول است به جز خودشان. حتی سرقمندان اعلی وقتی فرار میکنن به قول خودش، بعضی رسانه ها گفتن که تقریبا چند میلیون دلار با خود دزدی کرده بود و میگوید که من فرصت نداشتم که بوت خود بپوشم. بعد سرقمندان اعلی به مشاور خود میگوید که طرف خوست پرواز کنیم، سرمشاورش میگوید که خوست سقوط کرده. یعنی وقتی یک سرقمندان اعلی یک نظام خبر نداشته باشه که ولایتش هنوز در دستش نیست، این سقوط کرده. بنابراین من فکر میکنم هر یکی ما به اندازه توان خود مسئولیت داریم، کم زیاد، و ما باید فکر کنیم و تجزیه و تحلیل کنیم و یک تاریخ از دیگر، تاریخ چراغ راه آینده است که دوباره به هیچ جا نیفتن. اما متاسفانه من باور ندارم که کار کنن، به خاطری که هیچ افغان من در تا جایی که مطالعه کردم و تا جایی که الان میبینم، می جمله خودی من خود بالاتر احساس نمی کنم یک افغان که یک نفر کشته باشه، در دستش تفنگ کم باشه و به فعلا بگیری، میگوید من نیستم، این کاری من نبود. یا حتما یک توطئه پاکستان بود، یا توطئه ایران بود، یا توطئه چین بود، یا روسیه بود، نمیدونم، یا آمریکا بود، یا فرانسه بود، یا هند بود، یا آلمان بود. بنابراین ما هیچ وقت مسئولیت پذیر نیستیم. تا زمانی که یک کشور مسئولیت پذیر نباشه ساخته نمیشه. یک نکته بسیار جالب است، وقتی که آمریکایی‌ها با تمام نیروی خود لشکرکشی کرد در زمان کندی به کوبا و در این لشکرکشی شکست خورد. بعد وقتی رو میخواستن به مردم آمریکا اعلام کنن، مشاورین آقای کندی رئیس جمهور برایش گفت که شما مسئولیت به دوش CIA بندازید. بگو این معلومات غلط به من داده بود. دیگه مشاورش گفت شما مسئولیت به دوش وزارت دفاع بندازید که وزارت دفاع درست کاری خود انجام نداد. دلیل شکست ماست. منتها کندی در وجدان داشت که روی خود طرف مشاورین خود کرد. گفت همین لحظه اگه ما پیروز می شدیم، آیا من میگفتم که پیروزی ما از دولت سر به اصطلاح CIA مرکز استخبارات ماست، یا این پیروزی ما نشانه کاری خوبی وزارت دفاع ماست؟ نه، من در رسانه ظاهر می شدم میگفتم که پیروزی من است. الان ما گفته بود که من باید این شهامت و این شجاعت، این وجدان داشته باشم که بپذیرم که این مسئولیت شکستم به عهده من است. ما متاسفانه رهبران ما در طول تاریخ، نخبگان ما، هیچ کدام ما مسئولیت پذیر نیستیم، هیچ گونه مسئولیت پذیر نیستیم و تا زمانی که مسئولیت پذیر نباشیم کشور خود ساخته نمیتونیم، وظیفه خود درست انجام داده نمیتونیم. نقطه دومی که یادم رفت، نه تنها برای رهبران نظام عینوغین و کرزی، بلکه به تمام نخبگان و رهبرانی که زنده است از دوره داود خان، اینا یک مسئولیتی در مقابل تاریخ دارند، در مقابل نسل آینده، به این معنا که اینها واقعیت‌ها را نوشته کنند. مثلا کسایی که زنده هستند در 26 سرطان 1352 وقتی داوود به اصطلاح در انقلاب سفید یا کودتا به زور قدرت گرفت، واقعا چی گذشت؟ آیا شوروی نقش داشت نداشت؟ به عنوان مثال چی کسا نقش اساسی ایفا کرد؟ یا 7 سال، یا مثلا وقتی کرزی از کوههای ارزگان آوردن، کسایی که شاهد صحنه هایی بودن که مردم عام خبر نیست. و این نسل آینده به نظر من بالا اینا یک دین دارد که اینها واقعیت ها رو نوشته کنن، نه مثل بعضی کسایشان که خاطرات خود نوشته کردن، از الف تا یا از خود تعریف کردن. خب اگر این قدر شما واقعا
مسئول بودین و رسالت خود انجام دادین و وطن دوست بودین و فداکار بودین، چرا سکوت کردین؟ چرا از بین رفتین؟ نه تنها رژیم جمهوریت بلکه قبل از جمهوریت به عنوان مثال داوود خان در یک شب نظامش اصلا میپاشه به عنوان مثال، یا همچنین ترکی زیر در بالش در خفه میشه به عنوان مثال. و من میخوایم که تمام کسانی که اگه صدای من میشنوند این به عنوان یک آخرین مسئولیت خود، آخرین دین خود در مقابل تاریخ افغانستان نسل آینده بدانند که واقعیت‌ها رو نوشته کنند، از این نترسند که حیثیتشان و آبرویشان چی می شود، واقعا نوشته کنند که اینی واقعیت‌ها بود و ما حاضر بودیم در صحنه و چشم‌دید خود نوشته کنند. فکر میکنم یک کمکی می شود برای نسل آینده که از این تجارب استفاده کنند تا کشورشان دوباره دچار تکراری وحشتناک تاریخ نشود. آقای بشار تشکر، افتخار ماست. افتخار شماست، لطف شماست، در خدمت هستم. خدا نگهدار، وقت خوش. همچنین موفق باشین، خدا نگهدارتان.